نه دلیل اصلی اومدنم چیز دیگه ای بود. واقعا؟ یعنی همه چی رو به راه اشفاق؟ آره، همه چی رو به راهه. من و شکفته چند روزه به یه چیزی فکر میکردیم. واسه همین دیروز در موردش تصمیم گرفتیم و گفتم بیام صحبت کنم. آره چرا که نه حتما. از این که جانان خواستگاری تو رد کرد ناراحت شدم. اما باور کن من کاری نمیتونستم بکنم، این خواست خودش بوده دیگه. حالا اگه رحیم و فریده با هم ازدواج کنن، دوستی ما هم با وصلت کردن اون دوتا محکمتر از قبل میشه. نظرت چیه؟ من نمیخواستم که رحیم اینقدر زود ازدواج کنه. من اول میخواستم که اون درسشو تموم کنه. اما اینقدر نگرانم که پیش خودم گفتم بهتر اول زن بگیره، شاید عوض بشه. آره، فکر میکنم کاملا حق با توه. چون خیلی از آدما مسئولیتاشونو فقط بعد از ازدواج میفهمن و بهترم میشن.